سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. واسه ساختن موضوع خودمون اول مکعب خودمون رو حذف میکنیم، یکو میزنیم، حالا رفرنس موضوعمون رو ایمپورت کنیم وارد بلندر، شیفت A رو میزنیم، میریم توی ایمیج رفرنس و عکس موضوع خودمون رو ایمپورت میکنیم. خب صفحه خودمون رو الان اسپلیت میکنیم. حالا برای شروع باید یه سیلندر اد کنیم. تعداد ورتیسی های سیلندرمون باید 5 تا باشه، 5 تا یا 6 تا فرق نمیکنه. خب زاویه‌اش رو درست میکنیم. تو این قسمت وایر فریم میریم، این قسمت رو تامین سالید نگه میداریم که بتونیم خوب در واقع مش خودمون رو ببینیم داریم چی کار میکنیم روش. خب وارد قسمت ادیت مود میشیم. خب ورتکس سلکت رو انتخاب میکنیم. خب نشای اینجا رو سلکت میکنیم. دقیقا کاری که با لامپ داشتیم انجام میدیم دیگه، باید با موزمون رو همین کار بکنیم. برمیدارم بزرگش میکنم، ایو میزنم تا اکسترود پیدا کنه، بهش ساوی میدم با آر. یه ذره رو این نور عکسمون زیاده و اینکه کمش کنیم میریم تو قسمت object data و نورش میبریم پایین، رو میریم تو edit mode. و همینجوری ادامه میدیم. اکسترود میزنیم، زاویهش رو درست میکنیم و اسکیلش میدیم مثل عکسش. حالا برای اینکه شیپش رو ذره بهتر کنم با کنترل آر اج لوپ اضافه میکنم و اسکیلش میدم که مثل عکس شه. خب حالا که کارمون تموم شد با موز، میریم تو قسمت مودیفایرش و یه ساب دیویژن بهش میدیم. 3 تا کافیه، صافش میکنیم. تو راستای وای حرکتش میدیم، بذار جلوتر از اکس. حالا اینجا این موضوع در واقع ورتکس های اینجا رو سلکت میکنین، یه ذره اینجا میارینش بالا که مثل عکسش. خب حالا اونجا که تو عکس ها رو میبینین میکنین اینجا یه حالت در واقع کرو مانند داره دیگه، یه حالت برجستگی داره. اینکه اینجاش درست کنیم میریم تو ادیت مود، اج لوپ اضافه میکنیم توی راستای در واقع افقی. این اج لوپ ها رو به اجامون نزدیک میکنیم تا اون حالت برجستگی وجود بیاد. نگاه کنید الان میبینین. و بقیه اجام همین کار میکنیم. خب حالا که کارمون با مدلینگ موز تموم شده، حالا این عکس رو حذف میکنیم. خب الان میریم از آبجکت مود تغییرش میدیم به ورتکس پینت، اینو میزنیم، میریم تو قسمت تول کالر پلت میریم و نیو رو میزنیم و یه رنگ زرد بهش میدیم و قبلش هم باید در واقع این ساب دیویژن خودمون رو اپلای کنیم. خب علاوه رو میزنیم تو رنگمون اد شه. حالا با کلید چپ در واقع مدل خودمون رو رنگ میکنیم.
خب حالا یه رنگ سبز رو انتخاب میکنیم، یه ذره تیره ترش میکنیم، علاوه میزنیم که رنگ دوم اومد شه. یه ذره قدرتش رو میاریم پایین، میزنیم روی نیم. حالا رنگ میکنیم، برای تای موضوع هم همین کارو میکنیم. خب حالا رنگ سیاه رو انتخاب میکنیم، سیاه نه، میایم روی حالت قهوه‌ای میذاریم، بعد رنگش رو میاریم پایین، واقعا تیره ترش میکنیم، برابر میزنیم و حالا سر در واقع بالای موضوع رو رنگ سیاه بهش میدیم. حالا بستگی به خودتون داره دیگه، میخواین دیتیل بهش بدین ندین، این دیگه به خودتون بستگی داره. خب من میام میذاریم بالاش هم میذاریم نامیزونه، اینجا هم درست میکنم. حالا میتونین دوباره رنگ زردمون رو انتخاب کنیم، یه ذره قدرتش رو بیاریم پایین و روی جای که رنگ کردیم یه ذره رنگ زرد دوباره بهش میدیم که یه ذره طبیعی تر شه. خب حالا دوباره صفحمون رو اسپلیت میکنیم، میریم توی شید ادیتر و موزمون رو سلکت میکنیم، یه متریال بهش میدیم، شیفت ای رو میزنیم، میریم توی اینپوت و وردکس کالر و کالر رو خودمون الان موضوع رنگ کردیم ایمپورت میکنیم، کالر رو وصل میکنیم به بیس کالر و بعدش وصل میکنیم به ساب سرفس. این قسمت شید مود بخشی باید به ساب سرفس کالر وصل میکنیم. اینم موضوع